بینندگان عزیز، برنامه را با چند خبر کوتاه ادامه می دهیم. سازمان مرزها و بنادر عراق آمار رسمی ورود اتباع خارجی در عراق برای بزرگداشت و شرکت در زیارت میلیونی اربعین حسینی را منتشر کرد. علاءالدین القیسی، سخنگوی رسمی سازمان بنادر و مرزها در عراق، آماری از ورود اتباع خارجی به عراق برای گرامی داشت ایام اربعین از تاریخ 6 آگوست 2024 تا 24 آگوست 2024 را از طریق 10 مرز این کشور اعلام کرد. بنابر گفته وی، در مجموع از مرزهای زمینی مهران، شلمچه، خسروی، صفوان، چذابه، قائم و همچنین مرزهای هوایی بغداد و نجف اشرف 3,413,063 زائر وارد شده و تعداد خروجی ها را تا دیروز 2,502,395 زائر برآورد کرده است. منابع محلی دایکندی به رسانه‌ها گفتند با مسدود شدن 5 مرکز بهداشتی از سوی طالبان، ساکنان این استان را در شرایط بد بهداشتی قرار داده است. بر اساس گفته‌های منابع، این مراکز بهداشتی از سوی مؤسسه آسایش جهانی حمایت می‌شدند و توقف فعالیت این مؤسسه ساکنان 4 شهرستان را با شرایط بد بهداشتی مواجه ساخته است. این در حالی است که کمبود مراکز بهداشتی، نبود پزشکان زنانه و کمبود دارو در مراکز بهداشتی از چالش‌های عمده ساکنان دایکندی محسوب می شود. در اثر سیل در استان مالوکو شمالی اندونزی، 13 نفر کشته و 2 نفر زخمی شدند. آژانس مدیریت بلایای این کشور اعلام کرد سیل ناشی از بارندگی شدید به ده ها خانه در شهر ترنات نیز آسیب زیادی وارد کرده است. عبدالمهری، سخنگوی وزارت امور خارجه، طی اظهاراتی گفت: ما از مردم می خواهیم که هوشیار باشند و به دستورالعمل‌های مقامات در مورد سیل‌های احتمالی بعدی توجه کنند. سیل شدید ناشی از باران‌های موسمی در بنگلادش جان میلیون‌ها کودک در این کشور را تهدید کرده و آنها را نیازمند کمک‌های بشردوستانه کرده است. شاین ذکر است حدود 4,900,000 نفر به دلیل سیل ناشی از بارندگی بیش از حد و جزر و مد غیر معمول در نتیجه بارندگی‌های غیر عادی شدید موسمی در هفته گذشته در بنگلادش گیر افتادند و 18 نفر جان خود را از دست دادند. در همین راستا، کابیتا آبوز، مدیر داخلی سازمان بین المللی بشردوستانه در بنگلادش، طی اظهاراتی گفت: تأثیر باران‌های موسمی امسال گسترده و ویرانگر بوده است. کل جوامع کاملاً زیر آب رفته و غرق آب شدند و اکنون میلیون‌ها نفر از جمله کودکان به سرپناه ایمن و کمک‌های بشردوستانه نیاز دارند. مقامات و رسانه‌های ترکیه اعلام کردند سیل ناشی از باران سیلاسا در مرکز این کشور 1 کشته و 1 مفقودی بر جای گذاشته است. خبرگزاری DHA ترکیه اعلام کرد جسد 1 چوپان 52 ساله در نزدیکی شهر کراشیر در حدود 4 کیلومتر از محلی که مفقود شده بود پیدا شد. این گزارش می‌افزاید که تیم‌های نجات به افرادی که پس از رانش زمین در منطقه در خانه‌های خود گیر کرده بودند کمک کردند. و یک خبر علمی، محققان دانشگاه تگزاس با کمک هوش مصنوعی موفق شدند 70% از زمین لرزه‌ها را طی آزمایشی در چین پیش بینی کنند که این نشان دهنده پتانسیل کاهش خطر زلزله در آینده است. تلاش جدیدی برای پیش بینی زلزله با کمک هوش مصنوعی این امید را ایجاد کرده است که روزی می توان از این فناوری برای محدود کردن تأثیر زلزله بر زندگی و اقتصاد استفاده کرد.
این محققان توانستند با کمک هوش مصنوعی 70% زمین لرزه ها را یک هفته قبل از وقوع آنها در طی یک آزمایش 7 ماهه در چین به درستی پیش بینی کنند.